شهرزاد، یه چیزی بگم. تو فکر نمی کنی که رفتار آبجیت با من یه جوریه؟ من که باهاش صمیمیم شهرزاد. باهاش خوب رفتار میکنم، خوب حرف میزنم، اما نمیدونم چرا اینجوری میکنه. یه خورده برام عجیبه. هانا اینجوری نیست. آبجی بزرگمونه، یکم سختگیره. واسه همینه که تو حساس شدی. اصلا من از طرف آبجی از تو معذرت میخوام. تو چرا معذرت میخوای؟ لازم نیست عذرخواهی کنی. راستش با معذرت خواهی تو رفتار اون عوض نمیشه که. شهرزاد، من خیلی دوستت دارم، به خاطرت هر چیزی رو تحمل میکنم، ولی به نظر تو حرف زدن درباره گذشته دیگران کار درستیه؟ من تا کی باید طعنه بشنوم که توی گذشته چه کارایی کردم، چه رفتارایی داشتم؟ آخه چرا این حرفا رو میزنه؟ مگه من چی کار کردم؟ من درکت میکنم، ولی چند روز دیگه صبر کن. میدونی که داره میره. به خاطر من تحمل کن. ببین، من با آبجی حرف میزنم، اما اون ازم بزرگتره. نمیتونم بهش بی احترامی کنم. به خاطر تو همه چی رو تحمل میکنم. ممنونم. ببین هانا، اینو میدونم که آبجی گاهی زیاده روی میکنه، اما تو تحمل کن. اما باور کن اون دلش خیلی پاکه. کی دل کسی رو دیده آقا؟ من فقط اینو میدونم که آبجیت خیلی بهم تیکه میندازه. من معذرت میخوام. عذرخواهی کردن رو تموم کن عزیزم. من فقط واسه این بهت گفتم که خب منم آدمم. اگه یکی همش بهم تیکه بندازه ممکنه در جواب یه چیزی بهش بگم. فقط چند روز دیگه. به خاطر من. استراحت بالفعل.